سلام بچه‌ها، خوش اومدین به اپیزود جدید از پادکست هفتگیمون. امروز میخوام در رابطه با یک موضوع متفاوت از اپیزودهای هر هفتهمون با هم دیگه صحبت بکنیم و این اپیزود مربوط میشه به هوشمندانه درس خوندن من از سخت‌تر درس خوندن یا study smarter not harder. و من میخوام توی این قسمت بهتون یه سری راهکارها، تکنیک‌ها و روش‌هایی رو بگم که میتونین ازش استفاده بکنین که زبان انگلیسی رو عمیق یاد بگیرین. کسایی که چند سال هستش که منو دنبال میکنن میدونن که من از هر گونه روشی که اسمش سریع‌ترین، راحت‌ترین، آسان‌ترین راه یادگیری زبان باشه همیشه دوری میکنم و همیشه هم بهتون میگم که به جای اینکه وقتتون رو تلف بکنین یا هدر بدین برای اینکه راحت‌ترین راه یادگیری زبان انگلیسی، آسان‌ترین راه یادگیری انگلیسی و از همه بدتر سریع‌ترین و کوتاه‌ترین راه رو استفاده بکنیم برای یادگیری انگلیسی، همیشه بهتون تاکید میکنم که سعی بکنین زبان انگلیسی رو عمیق یاد بگیرین. چرا؟ که توی طولانی مدت نتیجه بهتری بهتون میده، نتیجه مطلوب‌تری میده و شما رو به اون هدفی که میخواین میرسونه. و همونطور که گفتم امروز میخوام بهتون یاد بدم که بچه‌ها همیشه سخت درس خوندن به معنی نیستش که من توی مسیر یادگیری موفق ترم. حالا چه سخت در درس خوندن، چه سخت در کار کردن، چه سخت در هر چیزی، ورزش کردن، به این معنی نیستش که من در نهایت نتیجه بهتر میگیرم. اون چیزی که مهمه اینه که شما روش هوشمندانه و علمی رو انتخاب بکنید برای انجام هر کاری. حتی موفقیت توی کارتون، موفقیت اگه تو هر چیز، ورزش، هنر، موسیقی، نقاشی، درس خوندن، اون چیزی که مهمه اینه که شما روش هوشمندانه و علمی رو انتخاب بکنید، نه روشی که شورتکاته، نه روشی که سریعه، نه روشی که آسونه. چرا که توی طولانی مدت نتیجه بهتری براتون خواهد داشت. سطحی یاد گرفتن بچه‌ها دقیقاً همون چیزی هستش که میتونم بگم بیشتر از 90% دانش آموزای یا دانشجویان زبان انگلیسی باهاش روبرو هستن که میان سوال میپرسن، میسا هر چی میخونم یادم میره، لغت حفظ میکنم یادم میره، گرامر میخونم یادم میره. و من اولین سوالی که ازشون میپرسم اینه که چی جوری میخونی؟ لغت رو چه جوری میخونی؟ گرامر رو چه جوری میخونی؟ تمرین اسپیکینگ رو چه جوری انجام میدی؟ تمرین ریدینگ و رایتینگ رو چه جوری انجام میدی؟ اگه مثلا ریدینگ داری میخونی، یه متن گذاشتی جلوت، فقط داری همینجوری ارزش میخونی، سطحیه. اگه داری لغت یاد میگیری، 50 تا لغت رو میذاری جلوت یاد میگیری بدون هیچ کار دیگه ای، فقط لغت معنی، سطحیه. اگه داری تمرین اسپیکینگ میکنی، فکر میکنی که یه تد تاک بذارم گوش بدم یا یک پادکست بذارم گوش بدم دیگه اسپیکینگم قوی میشه، این سطحیه. و من اولین سوالی هستش که ازش میپرسم آقا چه روشی رو انتخاب میکنی؟ من بگو که چه جوری میخونی. و اکثرا همین چیزایی که الان بهتون مثال زدم میگن. این یعنی سطحی، یعنی مغزت داره یه سری اطلاعات رو میگیره و همینجوری فقط برای مدت کوتاهی نگه میداره و بعد از یه مدتی هم فراموش میشه. عمیق یعنی چی؟ عمیق یعنی این که من راجع به اکتیو پسیو ورز با هم صحبت کردیم توی اپیزودهای قبلی. براتون لینک ویدیوها رو اگه خواستین میذارم زیر این ویدیو توی دسکریپشن، ببینین ویدیوهایی که خیلی عمیق‌تر راجبش توضیح دادم. یعنی چی؟ یعنی اگه من یه لغت رو امروز خوندم چه جوری بخونمش که هم بتونم تو جملاتم استفاده کنم، هم اگه یکی استفاده کرد بفهمم، همین که یادم بمونه، امروز نخونم فردا یادم بره. اگه گرامر رو امروز میسا به من درس داد، من بعدش چیکار کنم؟ بعدش چه جوری تمرین بکنم؟ بعدش چه جوری استفاده بکنم که یادم بمونه؟ چیکار کنم که بدون اینکه بخوام فکر بکنم اون گرامر رو استفاده کنم، بدون اینکه بخوام فکر بکنم اون گرامر رو توی روزمرم تو جملاتم به کار ببرم که همیشه یادم بمونه، که نخوام منمون بکنم. این میشه عمیق یاد گرفتن. پس فرق سطحی و عمیق رو فهمیدیم. عمیق میمونه، سطحی خیلی کوتاهه، به زودی فراموش میشه. یکی از بچه‌ها روش هایی که من خودم همیشه برای یادگیری هر چیزی، به خصوص وقتی که مبحث درسی، مبحث علمی استفاده میکنم، تکنیک فاینمن هستش. که حالا این تکنیک یعنی چی؟ به اصطلاح ساده تر یعنی این که آقا من هر چیزی رو که میخونم و میخوام ببینم که عمیق یاد گرفتم یا نه، بیام شروع بکنم بلند توضیحش بدم.
یه جمله هست فکر میکنم از انیشتین، مطمئن نیستم، فکر میکنم از انیشتین که میگه اگه نتونی یه موضوعی رو ساده توضیح بدی یعنی نفهمیدیش. و این کاملا درسته. شما زمانی میتونی یه مبحث رو برای یه کسی، یه دانشجو، یک فرد، نفر دیگه ای به غیر از خودت توضیح بدی که اون کامل بفهمه که خودت عمیق مفهوم رو درک کرده باشی، خودت عمیق فهمیده باشی، خودت عمیق یاد گرفته باشی و بعد بتونی اونو ترانسفر بکنی یا یاد بدی به نفر بعدی. این تکنیک خیلی کمک میکنه، چه در رابطه با زبان، چه در رابطه با هر چیزی که میخونین. مثلا من کلا حفظیاتم زیاد خوب نیست. بعد چندین بار یه چیز رو بخونم، مثلا اکتیو ریکال رو که تو تکنیک های بعدی بهتون معرفی میکنم، بعد استفاده بکنم تا یک موضوعی توی ذهنم بمونه. بعضیا نه، یه بار میخونن خوب تو ذهنشون جا میفته، ولی برای من اینطوری نیستش. من همیشه تو زمانی که حالا مدرسه میرفتم، تو دبیرستان، زیست شناسی، با این مباحث من معمولا مشکل داشتم، چون بیشتر حفظی بودم. با ریاضی فیزیک اوکی بودم، ولی با این مباحث جغرافی، نمیدونم تاریخ، اینا مشکل داشتم. و یکی از راهها و میتونم بگم بهترین راهی که استفاده میکردم و همیشه هم کمکم میکرد برای اینکه بتونم مبحث رو عمیق یاد بگیرم، این بودش که بلند بلند واسه خودم توضیح میدم. وقتی که یک موضوعی رو، یک مبحثی رو میخونین، مثلا دارم لغت میخونم، میام چی کار میکنم؟ آقا من لغت رو نمیام لغت انگلیسی رو بذارم، فارسیش رو بذارم جلو و بگم مثلا پن میشه مداد، پنسل میشه مداد، پن میشه خودکار، نمیدونم تیبل میشه میز، نمیدونم تیشرت میشه تیشرت. این نمیام اینجوری لغت معنی بکنم. میام یه متن کوتاهی رو متناسب با سطح هم انتخاب میکنم. اگه دارم آموزشگاه زبان میرم، همون کتاب درسی، متنت رو بذار جلوت. هر لغتی که برات جدیده رو توی متن دیتکت بکن یا شناسایی کن. بچه به این میگن یادگیری تو متن، یادگیری در قالب یک متن. دیتکت میکنی و میبینی که اون لغت چجوری توی اون جمله استفاده شده. لغت رو در میاری. حالا با استفاده از بقیه چیزایی که تو اون جمله اومده، میای حدس میزنی که معنی اون لغت چی میتونه بشه، چه چیزی نزدیکترین معنی رو میتونه به این لغت بده. این چیزایی که دارم میگم بچه برای سطح بیگینر یا الیمنتری نیست، کسی که تازه داره زبان شروع میکنه. ما داریم راجع به کسایی که لول اینترمدییت به بالا هستن صحبت میکنیم، اوکی؟ و اگرم که سطحتون مقدماتی، این چیزایی که دارم بهتون میگم توی طولانی مدت خیلی به دردتون میخوره، چون بالاخره شما هم به اون لول میرسین. میام میبینم که آقا چه چیزی توی این جمله، توی این پاراگراف اومده که میتونه معنی اون لغت رو برای من مشخص‌تر بکنه، بتونم حدسش بزنم. این تکنیکی هستش که من توی سری دروس repetition for perfection براتون استفاده میکنم که همین هفته پیش درسش رو، درس هفتمش رو براتون گذاشتم. پلیلیست این درس هم بچه این پایین براتون میذارم. یعنی میخوام بهتون بگم که درسایی که من براتون آماده میکنم واقعا پشتش این تکنیک ها یه جورایی هست، یه جورایی استفاده شده و من هیچ کدوم از درس هام، هیچ کدومشون مبتنی بر راه سطحی و سرسری نیستش. خب بعد اگر که بازم اون هینت ها رو دیدم یا هینتی نیومده بود که به من اون لغت رو معنیشو برام مشخص‌تر بکنه، یا اینکه اومده بود و من همچنان نفهمیدم، میرم توی دیکشنری لغت رو میگم سطح المنت به اینترمدییت به بالا داریم صحبت می‌کنم. نمیرم دیکشنری فارسی، میام دیکشنری انگلیسی، کمبریج، آکسفورد، مریام وبستر، هرکوب، کالینز، هر چیزی که دوست دارین باز میکنین، لغت رو لوکاپ میکنین، میذارین ببینین آقا معنی لغت چیه، مثالهاشو میخونین و تو مرحله آخر اگه دیگه واقعا نفهمیدین معنی اون لغت چیه، میایین فارسیشو پیدا میکنین. شما کاری که دارین اینجا میکنین اینه که خودتون رو دارین عمیقاً توی اون یه پاراگرافی که دارین میخونین غرق میکنین، ایمرس میکنین به قول خودتون. که ایمرژن یکی از چیزایی هستش که ما توی یادگیری زبان انگلیسی بهش ازش استفاده میکنیم. این کار باعث میشه که شما فکر میکنی که مثلا میسا یه پاراگراف 50 دقیقه وقت برد، عوضش تمام اون قدم هایی که برداشتی برای اینکه حتی اون یه لغت رو یاد بگیری، حتی اگه یک لغت، توی تمام اون قدم ها مطمئن باشین چیزای دیگه یاد گرفتین و تو طولانی مدت نتیجهش رو میبینین.
و تو مرحله آخر به معنی فارسیش رو پیدا بکنیم. پس من اومدم یه پاراگراف گذاشتم جلوم، لغت رو خوندم و لغت رو پیدا کردم. اوکی هینت داره، حدس بزنم، پیدا نکردم، میرم تو دیکشنری تو مرحله دوم لغت رو لوکاپ میکنم، معنیاش رو میخونم. همه دیکشنری ها بچه برای یک لغت به شما 99.9% لغت هایی که پیدا میکنیم به شما definition میده. Learning words with definition. تمرکزی که من توی تمامی درس هایی که توی این چنل براتون گذاشتم بوده. بهترین و پربیننده ترین درسمون درس Let's Talk About هستش. پلیلیست Let's Talk About هستش که برای سطح پری اینترمدیت و اینترمدیت و لول بالاترش که برای سطح B2 و C1 هستش یا تقویت مهارت اسپیکینگ برای سطح پیشرفته است. تمرکز پشت این درس‌ها بچه یادگیری لغات با دفینیشن هستش که اگر شما اون ویدیوهایی که من براتون گذاشتم تمام درساشو نگاه کنین، من همه لغت‌ها رو دارم با دفینیشن بهتون یاد میدم و بهتون میگم بچه‌ها با دفینیشن یاد گرفتن یعنی عمیق یاد گرفتن. خب پس این یعنی این. و تو مرحله آخر دیگه واقعا ناچار شدی میری معنی فارسی رو پیدا میکنی. حالا که این کار رو کردی میای از تکنیک فاینمن استفاده میکنی که چی هستش، بلند واسه خودم توضیح میدم. اون لغت رو خوندم، غرقش شدم، بلند این لغت معنیش چیه، این لغت چی هستش و سعی میکنم توضیحاتم رو هم به انگلیسی بدم حتی اگر غلط، اصلا مهم نیست. دارم سعی میکنم. ببین اون چیزی که فاکتوری که شما توی این کار توی این تمرین باید در نظر بگیرین، فاکتور این نیستش که دارم درست با گرامر درست توضیح میدم یا نه، فاکتور تلاشه هستش. اینجا اون تلاش شما برای توضیح دادنه که سنجیده میشه، نه اینکه داری درست میگی یا غلط، یا نه اینکه گرامر درست یا غلطه. تلاش شما برای دیفاین کردن و توضیح دادن اون لغت فاکتور مهمیه که سنجیده میشه و این تلاشه همون چیزیه که خیلی انجام نمیدن. این تلاشه همون چیزی هستش که خیلی شورت کات میزنن، میان لغت رو پیدا میکنن، دینگ دینگ دینگ، لغت گوگل ترنسلیت انگلیسی به فارسی، لغت فارسی رو فکر میکنن که او دیگه من الان درس خوندم 1 ساعت 50 تا لغت خوندم. هیچ کدومش به دردت نمیخوره، هیچ کدومش هم طولانی مدت تو ذهنت نمیمونه. پس من میام همه این مراحل که چیز کردم، رسیدم به مرحله توضیح، شروع میکنم بلند واسه خودم اون مرحله رو توضیح میدم. بچه این مراحل دونه دونه باید طی بشه، دونه دونه. این میشه با هوشمندانه درس خوندن و نه سخت‌تر درس خوندن. این هوشمندانه درس خوندنه که شما یه لغت رو انتخاب میکنی ولی انقدر میپیچونی، میری از تو متن در میاری، هینت پیدا میکنی، میری تو دیکشنری انگلیسی به انگلیسی. این میشه هوشمندانه درس خوندن. این میشه اگه نیم ساعت گذاشتم تو نیم ساعت یه لغت خوندم و عمیق خوندم، این میشه هوشمندانه. اون چیزی که مسخره است اینه که من تو نیم ساعت 50 تا لغت بخونم، فرداش بگم خب لغت‌ها چی بود، هیچی هم یادم نمیاد و اصلا نتونم تو جمله استفاده کنم. اولش این کارا زمان بره بچه‌ها. اولش خسته میشین. اولش مثل ورزش که مثلا کسایی که مدت هاست ورزش نکردن حالا میرن باشگاه، عضله هاشون درد میگیره، ممکنه درجا بزنن. اون کسی که پیشرفت میکنه، اون کسی پیشرفت میکنه که درجا نزنه و مسیرش ادامه بده. اول سخت، زمان بره، طولانیه، فکر میکنین وقتتون رو دارین هدر میدین، ولی بهتون قول میدم بچه‌ها، بهتون قول میدم هیچ کدوم از این مرحله ها هدر دادن وقت نیست و تلاش کردن برای یادگیری هستش. شروع میکنم بلند توضیح میدم. یه گرامر رو یاد گرفتم. امروز اومد میسا بهم مثلا پرزنت پرفکت رو یاد داد. گرامر پرزنت پرفکت رو بهم یاد داد. همه چیشم دل و رودشم ریخت بیرون، تمرین حل کرد. حالا من بعدش چی کار میکنم؟ بعدش میرم میشینم میبینم آقا میسا گفت پرزنت پرفکت مثلا توی این حالت توی این حالت استفاده میشه. میگم اوکی خب من تو زندگی روزمره‌ام تو چه جمله هایی میتونم پرزنت پرفکت رو استفاده کنم؟ چند تا مثال بنویسم، نه که تو ذهنم رو هوا اینجوری واسه خودم جواب بخونم. بنویس، خط خطی کن، هایلایت کن، دورش خط بکش، قرمز، بنفش، خودکارای رنگی تو بذار کنارت. اینا همه کمک میکنه. خب من حالا این گرامر رو چجوری استفاده میکنم؟ حالا الان تو خونه تمرین کردم، 2 روزی رفتم سر کار، مثلا توی خارج از کشور دارم، خارج از ایران دارم زندگی میکنم، رفتم سر کار، سعی کنم که دقیقاً همون شرایطی که تو خونه موقع تمرین کردم واسه خودم فضا سازی کرده بودم، حالا تو دنیای واقعی سعی کنم اپلای بکنم، سعی کنم استفاده بکنم.
اوکی، گرامر رو بلند واسه خودم توضیح میدم. پس تکنیک فاینمن بچه‌ها یعنی فکر کنی که معلمی و داری اون مبحث رو به خودت توضیح میدی و انقدر توضیح میدی تا بتونی به ساده ترین روش توضیح برسی. پس به قول انیشتین که مطمئن نیستم جمله از اونه یا فکر میکنم مال انیشتینه، اگر چیزی رو نتونی ساده واسه خودت توضیح بدی یعنی یادش نگرفتی. زمانی که دیدی راحت دارم توضیحش میدم، راحت دارم بیانش میکنم، پس یعنی عمیق فهمیدمش. اوکی، این از این. تکنیک بعدی بچه‌ها اکتیو ریکال هستش که اکتیو ریکال یعنی چیزایی که خوندی رو مدام سعی کنی واسه خودت مرور بکنی. که من همیشه بهتون توی تمام ویدیوها گفتم آقا این نوت گوشیتون اگه دفتر نمیتونی همیشه همراه باشین، گوشی تو بردار. هر گوشی هم که باشه تو دنیا امروزی یه جایی داره به اسم نوت که شما میری وارد نوت میشی، نوت گوشی تو باز میکنی، لغتایی که در طی روز میبینی یا رو بیلبورد میبینی، تو پادکست میبینی، میسا استفاده کرد، تو کتاب خوندم مینویسم و همینجوری که تو مترو نشستم یا همینجوری که مثلا لانچ تایم هم سر کار همینجوری لغت‌ها رو میخونم واسه خودم مرورش میکنم. این میشه تکنیک اکتیو ریکال. یه چیز دیگه، یه کار دیگه که با اکتیو ریکال میتونین انجام بدین این هستش که بعد از اینکه هر مبحث رو خوندین شروع کنین از خودتون یه سوال بپرسین: من توی این مبحث چی یاد گرفتم؟ خلاصه این مبحث چی بود؟ مثلا 5 دقیقه یه پادکست کوتاه BBC رو نگاه کردم، از اینا که پادکست های کوتاهی داره برای یادگیری انگلیسی، 5 دقیقه‌شو گوش کردم. من تو این 5 دقیقه بعد اینکه تمام شد بیا بگو اوکی من تو این 5 دقیقه چی یاد گرفتم. بلند واسه خودت توضیح بده چی یاد گرفتی، یا بنویس چی یاد گرفتی. یه خلاصه از اون چیزی که یاد گرفتی رو بنویس. دوباره نگاه کن، تو قدم اول تلاش شما برای توضیح مهمه. بعد از اینکه توضیح دادی میتونی صداتو ضبط بکنی یا میتونی متنتو بنویسی. اگه صداتو ضبط کردی بعدش برو توضیحتو گوش کن، ببین کجا گرامرت اشتباه بود، کجا چی رو اشتباه کردی، کجا میتونستی یه سری کلماتو حذف کنی به جای کلمات بهتر بذاری. پس توی مرحله اول تلاش شما برای توضیح مهمه. این تلاش شما برای توضیح، فکر میکنی اون لحظه آقا من چرا باید این کارو بلند انجام بدم، چرا باید بنویسم، میدونی داره چی کار میکنه؟ داره شما رو آماده میکنه واسه زمانی که واقعا با یک فرد خارجی میخوای صحبت بکنی فریز نشی. یا همه اینا رو بلدی، داری تو ذهنت مرور میکنی تا یه سوال میگه ویکندت چجوری بود اینجوری نگاش میکنی، در صورتی که همه چی بلدی ها. پس این تلاشه که شما موقع تمرین داری میکنی، میگم بچه تو هر مرحله مهمه چه فاکتوری رو در نظر میگیرین. اون تلاشه که دارین شما میکنین به نظر خسته کننده میاد، به نظر هدر دادن وقته، ولی داره تو طولانی مدت شما رو آماده میکنه برای اینکه اگه یکی راجع به اون موضوع ازت سوال پرسید بتونی جواب بدی. این تلاش شما داره اعتماد به نفستون رو شکل میده. تو مرحله دوم که می صداتو ضبط میکنی، فرض میکنی که این گوشی که داره الان به من گوش میده نفر دوم تو مکالمه است، فرد غریبه است. این دوربینی که داره منو ضبط میکنه اون کسیه که داره منو میبینه. من چجوری به صدا میام، چجوری به نظر میام وقتی دارم صحبت میکنم؟ پس توی این مرحله فاکتوری که مهم هستش حالا درست صحبت کردن است، حالا گرامر درست رو به کار بردی. اوکی؟ پس تو مرحله اول تلاش میکنم، تو مرحله دوم تلاشم رو ضبط میکنم و میام گوش میدم آقا کجا گرامرم اشتباه بود، اینجا بعد مثلا اسم سوم شخص رو میذاشتم، اونجا بعد اسم مالکیت رو میذاشتم، اینجا بعد مثلا دی به کار میبردم، اینجا باید مثلا این چیزامو حذفش میکردم. اوکی؟ این هم میشه اکتیو ریکال. پس من خوندم، متن رو خوندم، تد تاک رو گوش کردم، پادکست رو گوش کردم، من چی یاد گرفتم ازش؟ همین. چی یاد گرفتم؟ این اپیزود راجع به چی صحبت میکرد؟ این پاراگراف راجع به چی صحبت میکرد؟ این لغتی که من امروز خوندم چی بهم یاد داد؟ تلاش میکنم و ضبطش میکنم. این میشه اکتیو ریکال. و بچه اکتیو ریکال کلا تمرینی برای ذهنتونه، مثل عضله که ورزشش میدین، اکتیو ریکال تمرینی برای ذهنتونه. از این اگه استفاده نکنین بچه به خدا آکبن میمونه. یعنی سنتون که میره بالا، من جدیداً خیلی دوست دارم که بشینم سودوکو حل بکنم. خیلی این کار اصلا تا حالا سودوکو تو زندگیم شاید یه دونه مثلا تا الان، و واقعا بعضی وقتا احساس میکنم از ذهنم اونقدر کار نمیکشم، از ذهنم داره هر چیز سنم میره بالاتر تنبلتر میشه. جدول حل کردن، سودوکو، این کارا بچه همه تمرین عضلات مغز شماست که ذهنتون آکبر نمونه.
میریم سراغ تکنیک سوم که من راجبش یک ویدیو کامل درست کردم، spaced repetition، که دیگه زیاد توضیح نمیدم. تکرار با فاصله های مشخص. امروز خوندم، یه روز بعد، 3 روز بعد، 7 روز بعد، 14 روز بعد، 21 روز بعد، که براتون یه دونه اکسل شیت هم درست کرده بودم. خیلیاتون گفتیم میسا اکسل روی لپتاپ ما کار نکرد یا فرمولاش به هم خورده بود. نگران نباشین، به زودی میسا لرن میاد و تمام مشکلاتتون رو حل میکنه. spaced repetition، من مثلا این دو تا لغت رو امروز خوندم، فردا مرور میکنم، مرور بعدی میشه 3 روز بعد، مرور بعدی میشه 7 روز بعد، مرور بعدی میشه 14 روز بعد، طبقه بندیش میکنم، مرورش میکنم. تکنیک بعدی که بچه ها من برای کسایی که دارن خودشون واسه آیلتس و اینجور آزمون ها آماده میکنن، تکنیک اینترلیوینگ هستش. اینترلیوینگ یعنی چی؟ یعنی من مباحث مختلف یادگیری رو با هم ادغام بکنم. یعنی فقط نیام سپیکینگ بخونم، فقط نیام رایتینگ بخونم، بیام مثلا سپیکینگ و ریدینگ رو قاطی بکنم، بیام رایتینگ و سپیکینگ رو قاطی بکنم، بیام لیسنینگ و سپیکینگ رو قاطی بکنم، یا مباحث مختلف رو با هم، موضوعات مختلف رو با هم دیگه ادغام بکنم. این مرحله رو من برای شما پیشنهاد میدم. اگر که خب بذارین اول اینو بهتون بگم، کسایی که دارن برای آزمون آیلتس یا تافل یا دولینگو یا هر آزمون دیگه آماده میشن میدونن که 4 تا مراحل: listening، speaking، writing و reading. خب شما وقتی ماک تست میدین مثلا میگه که سپیکینگ هم میسا 8.5، ریدینگ هم 8، لیسنینگ هم 7.5، رایتینگ هم 6. خب الان شما معلومه شما رایتینگ و لیسنینگت، آره دیگه این دوتا رو گفتم، یکیش 7.5 بود، یکیش 6 بود. این دوتا نقطه ضعف شماست. خب پس شما برای یک مدت کوتاه تمرکزتون رو میذارین روی این دوتا که این دوتا رو بیارین هم سطح 8 و 8.5 متون بکنین که اوورالتون بره بالا. اوکی، به این معنی است که این دوتا رو کامل حذفش میکنین، سپیکینگ و ریدینگتون رو. به این معنی که تمرکز رو میذارین روی این دوتا تا بیاد بالا. و بعد یعنی مثلا اگر من در طی هفته 3 روز سپیکینگ و لیسنینگ کار میکردم، مثلا 4 روز رایتینگ و حالا مثلا هر چیز دیگه ای، حالا میام میزان مطالعه، میزان تمرینم برای رایتینگ رو بالاتر میبرم و اون دوتای دیگر رو 2 روز تمرین میکنم به جای 3 روز، یا 1 روز تمرین میکنم به جای 3 روز. خب این مرحله رو اول انجام بدین. بعد که تمامی مهارتتون اومد تقریبا تو یه لول قرار گرفت، من نمیگم همش 8.5، من میگم مثلا یکی 6 نباشه یکیش 9 باشه، منظورم اینه. اوکی، یعنی اینجوری نباشه، تو یه لول با یک مثلا تفاوت نیم نمره نهایتا یه نمره قرار گرفت. حالا چیکار میکنین؟ حالا میاین اینترلیوینگ رو انجام میدین. من آقا برای تمرینام امروز یه پادکستی رو گوش کردم، میام دارم لیسنینگ تمرین میکنم، تو اون پادکست سعی میکنم تمام لغت‌ها رو دیتکت بکنم، انقدر عمیق گوش میدم که اگر که تموم شد اکتیو ریکال. پادکست راجع به چی صحبت میکرد؟ حالا پادکست راجع به چی داشت صحبت میکرد؟ توضیح همو دارم تمرین اسپیکینگ میکنم. چی داشت میگفت؟ سامریشو میدم، صدامو ضبط میکنم. رایتینگ خوندم، توی اون رایتینگ مثلا راجع به یه موضوع خاصی داره صحبت میکرد، دوباره رایتینگ که تماشا رایتینگ رو راجع به چی صحبت میکرد؟ اسپیکینگ هم چیز میکنم. یا یه کار دیگه که خیلی میتونه بهترم باشه اصلا من تو پیشنهاد میکنم و خودم هم همیشه انجام میدادم و هنوزم میدم، اینه که از تو متن سوال درارین، یا از اون پادکستی که دارین گوش میکنین 4 تا سوال درارین. 4 تا سوال. این تکنیکیه که بازم من توی درسای Let's Talk About و که برای سطح پری اینترمدییت و اینترمدییت هستش و سطح بالاترش که ادوانس هستش براتون ساختم، با 4 تا سوال شروع میکنم، 4 تا سوال رو جواب میدم، دوباره برمیگردیم به اون 4 تا سوالی که پرسیدیم. میبینید دقیقاً میگم این تکنیکا بچه پشت درسا واقعا فکر، همینجوری نمیایم بشینیم ویدیو بگیرم واسهتون دوره هم دیگه یه زمانی رو بگذرونیم. 4 تا سوال هستش، 2 تا سوال، 3 تا سوال درارین. این متن راجع به چی صحبت میکنم؟ من الان دارم تمرین لغت میکنم، تمرین اسپیکینگ دارم میکنم. اوکی، پس این میشه در همسازی مهارت‌های مختلف. و خفن ترین تکنیک و بهترین تکنیک و چیزی که من به همه پیشنهاد میکنم، همون چیزی که اول اپیزود بهتون گفتم، یادگیری در زمینه یا همون contextual learning هستش. یعنی تو متن یاد بگیرم. بازم دارم میگم بچه تمامی درسایی که میتونم بگم با اطمینان
بالغ بر 95% درسایی که توی این پیج هست، توی چنل فرزبان هست، چه اونایی که من دادم، چه اونایی که حنا داده، چه محمد، خب تعداد ویدیو اونا بنز ویدیو من نیستش، ولی همه درس‌ها تمرکز تیم روی این مفاهیم عمیق، روش‌های عمیق یادگیری هستش. خواهش میکنم بچه‌ها لغت رو به تنهایی یاد نگیرین، لغت رو توی یک جمله یاد بگیرین، لغت رو توی یک پاراگراف یاد بگیرین، لغت رو توی یک متن یاد بگیرین. یادگیری لغت به تنهایی رو هوا به هیچ درد شما نمیخوره. اگه تا امروز این کار رو میکردین بندازین دور. نمیدونم یادگیری لغت با کد. آخه بابا این اراجیف چیه میایم به خورده مردم میدین؟ انقدر من هرس میخورم. یادگیری لغت با کد نمیدونم فلان، گرامر فلان، بعد معلمان میان وسط واسه خودشون هم میرقصن. اگه این اینجوری شد حالا بریم اونجوری شد. آقا این چه فصل درس خوندم؟ خدا هرسم میگیره اینا رو میگم. این اصلا درست نیست بچه. خواهش میکنم به این منابع به جز این که پول، چون همشون پول میگیرن ازتون دیگه، رایگان که نمیان چیزا رو درس بدن. پکیج یادگیری 504 با کد میری چند میلیون، 5 میلیون میخری. اگه این اینجوری شد حالا اون اینجوری شد. abandon مثلا شعر میگم براتون. خب این یعنی چی؟ داری 5 میلیون پولی که بر زحمت کشیدی و دادی، یک مش اراجیف بهت یاد دادن، بعد میگی میسا جان زمانم رفته، پولم رفته، جونم رفته، هنوز زبان بلد نیستم. خب به خاطر این چیزاست دیگه. چرا واقعا دوست دارین 30 تا لغت توی هفته یاد بگیرین؟ چرا نمیخواین 2 تا لغت تو هفته ولی عمیق یاد بگیرین؟ چرا این کار نمیکنین؟ چرا فکر میکنین که میزان همیشه میگن چی؟ کمیت مهمتر از کیفیته. نه به خود کیفیت خیلی مهمتر از کمیته. خودتون رو از هر گونه منبع کد و مد و شعر و اینا دور کنی. بریز دور. اگه تا الان پولشو دادی فدا سرت، اب ندادم، بعضی وقتا باید اشتباه کنی دیگه، از الان به بعد نکن. آقا بشین یه منبع رو انتخاب کن، عمیق و دقیق بخون. خواهش میکنم تو متن بخونین. گرامر رو تو متن یاد بگیرین. بچه‌ها خیلی جالبه که من یه خاطره دارم. من زمانی که راهنمایی بودم، من کلاس زبان شکوه میرفتم. توی کلاس کم من بودم و یه دختر دیگه، اسمشو واقعا یادم نمیاد، اسمش سپیده یا سحر یادم نمیاد، فکر کنم سپیده بود اسمش. ما دوتا کوچیکترین کم سن‌ترین فرد کلاس بودیم و من اون موقع مثلا فکر میکنم اول راهنمایی اینا بودم که همه همکلاسیای من پیش دانشگاهی مثلا دبیرستان اینا بودن و من اون دقیقا اون زمانی بودش که توی آموزشگاه زبان جزوه‌هامو هنوز دارم داشتیم، زمان present perfect و present perfect continuous رو یاد میدادن بهمون. و فامیلی معلمم چی بود؟ فامیلیشو یادم رفته، خیلی هم دوستش داشتم. خانم طهوری داشت بهمون هر جلسه گوشتون صدا کن، داشت بهمون present perfect و present perfect continuous رو یاد میداد. من یادمه اون موقع من عشق هری پاتر بودم و کتاباشو که از کتابخونه مدرسه میگرفتم میخوندم فارسی و فیلمای هری پاتر رو همش داشتم نگاه میکردم و من یادم بچه‌ها من present perfect و present perfect continuous رو از توی فیلمای هری پاتر یاد گرفتم، با زیرنویس میدیدم، چون انقدر این زمان استفاده شده بود، انقدر استفاده، یعنی من انقدر این فیلم‌ها رو دیدم که present perfect و present perfect continuous واسه من موند. یعنی من تو کانتکست یاد گرفتم. من از تو هری پاتر present perfect continuous رو یاد گرفتم. هری پاتر برای من این مفهوم رو ثبت کرد. تو کانتکست نیومدم رو هوا بخونم. پس خواهش میکنم هر اون چیزی که میبینید رو بعدن که دارین فیلم میبینین، سریال میبینین، پادکست گوش میدین، دقیق گوش کن ببین چی گفت، کجا چی رو گفت، کجا چه گرامری رو به کار برد، کجا چه لغتی رو به کار برد. این عمیق گوش کردنه خودش خیلی مهمه. خیلی عمیق گوش نمیدن، عمیق نمیبینن. این از این. حالا صحبت از این عمیق گوش کردن شد. من چند روز پیش داشتم با یکی از دوستانمون صحبت میکردم، گفتش که تو رو خدا به من بگو من چیکار کنم زبانم قویشه. من 6 ساله دارم کانادا زندگی میکنم، هنوز منمن میکنم، هنوز نمیتونم برم 4 تا اینترویو بدم. گفتم که تو چه محیطی هستی؟ گفت میسا محیطم اکثرا همه فارسی زبانن. گفتم خب این ایراد اول. گفتم در طی روز چی کار میکنی برای اینکه مثلا زبان تمرین کنی؟ گفت پادکست میبینم، فیلم و سریال میبینم، به خدا همش رادیو دارم گوش میدم. گفتم اوکی،
چه جوری میبینی؟ گفت چی دیگه، مثلا همش سریالای چیز میبینم، پسر کوچیک داره. گفتش که همش اون داره میبینم. گفت فقط میبینی؟ گفتش که آره. گفتم موقع دیدن چیزی مینویسی؟ گفت نه. گفتم موقع گوش کردن چیزی نوت برداری میکنی؟ گفتم نه. گفتم خب این یه اشتباه دیگه، همین کافیه برای اینکه تو نتونی زبانتو تقویت بکنی. خب بعد چی کار کنم؟ گفتم ببین من زبان آموز وقتی دارم فرندز رو میبینم، نمیشینم فرندز رو ببینم که پاپ کورن بخورم هار هار بخندم بهشون. من دارم با هدف یادگیری فرندز رو میبینم. ببین من الان اگه فرندز رو بعد از 300 باری که دیدم بشنم ببینم، با هدف خنده دارم میبینم که پاپ کورن بخورم، غذام بخورم، فرندز ببینم، هار هار بخندم. ولی یه کسی که شروع یادگیریشه فرندز رو با هدف خنده یاد نمیبینه. فرندز رو داره با هدف یادگیری میبینه. متوجه شدین چی شد؟ پس هدف آدما فرق میکنه. تویی که میخوای زبانت پیشرفت بکنه با هدف یادگیری میشینی فرندز رو میبینی، چی کار میکنی؟ آقا اپیزود اول قرار نیست یه اپیزود رو تموم بکنی. یه اپیزود ممکن 2 روز طول بکشه. 10 دقیقه‌شو ببین، تمام لغتاشو درار. بعد اولا که بعد مناسب سطحت باشه. اگه بیگینر هستی داری فرندز میبینی، اشتباه داری میکنی. فرندز برای بیگینر مناسب نیست. اینترمدییت به بالا فرندز رو ببینی روون‌تر بشه، یا پری اینترمدییت بهتره. بیگینر الیمنتری به درد نمیخوره. من میشینم فرندز رو میبینم، با زیر نویس لغتشو در میارم، چی گفت، کجا گفت، چه گرامر، چه جمله هایی رو داره به کار میبره. من براتون یه پلیلیست دارم لغت ها و جملات پرکاربرد فرندز رو گذاشتم و توی تلگرام قسمت های کوتاه فرندز رو میذارم که اون عبارت ها به کار برشه. اینجوری یاد میگیرم. اگه من دارم یه پادکست رو گوش میکنم، اولا که اگه من سطحم پری اینترمدییت، میسا میاد میگه مل رابینز، نمیرم مل رابینز گوش کنم. مل رابینز به درد سر من اصلا هیچ نمیفهمم چی گفت. اصلا مرابیس چی گفت من نفهمیدم. یا مثلا آقا من جی شتی رو دوست دارم، من اندرو هیوبرمن رو دوست دارم گوش. آقا اندرو هیوبرمن رو خیلی من خودم گوش میدم چون لغت تخصصی داره، خیلی لغت تخصصی استفاده میکنه، تخصصی مربوط به تخصص خودش. فکر کنم تخصصش نورولوژی هستش و بیشتر مباحثی که توضیح میده راجع به نورولوژی و ساینس و اینجور چیزا هستش. من خیلی چیزا رو نمیفهمم چون لغت تخصصی اون رشته است. حالا تو یه پری اینترمدییتی میخوای گوش بدی، پس اول از اینکه چی من انتخاب میکنم برای گوش کردن. کسی که تا حالا تو زندگیش ورزش نکرده پا نمیشه بره باشگاه دمبل 30 کیلویی برداره جلو بازو بزنه. از دمبل 2 کیلویی شروع میکنه، شاید اصلا بی دمبل شروع میکنه، از این وزنه‌های دور مچ میبنده. پس انتخاب منبع درست متناسب با لولم. بعد که منبع رو انتخاب کردم، اگه اپیزودش یه قسمتش مثلا 1 ساعته، 1 ساعتش رو گوش نمیدم، 10 دقیقه گوش میدم چی شد. حالا میام پرفورمنس ریویو میکنم. آقا من عمل کردم چجوری بود، چی یاد گرفتم، چی رو درست انجام دادم، چی رو غلط انجام دادم. این کار رو یه هفته امتحان میکنم. بعد یه هفته خب ببینم تو این یه هفته چه ارزشایی برام ایجاد شد، چه چیزایی رو یاد گرفتم، آیا این تکنیک به دردم میخورد، آیا باعث شد لغت‌ها رو عمیق‌تر یاد بگیرم، آیا باعث شد لیسنینگ رو عمیق‌تر یاد بگیرم. اگه این تکنیک، پس یه چیز دیگه بهش اضافه میکنم، یه المان یا عنصرش رو حذف میکنم. ببینیم بچه‌ها اینا میدونی یعنی چی؟ ببین یه بخش، من خیلی انقدر حرف دارم براتون بزنم موضوع قراقاتی میشه. ببین یه بخش اینه که من هدفم رو انتخاب کردم، منبعم رو انتخاب کردم، این یه بخش جدایی که خود هدف انتخاب کردم، منبع انتخاب کردن یه داستان دیگه ده. یه بخش اینه که حالا که تو مسیر قرار گرفتم و دارم میرم جلو، هر از چندگاهی وایسم به خودم فیدبک بدم. تکنیکم درست بود؟ چقدر لغت یاد گرفتم؟ تو هفته گذشته چقدر زمان صرف کردم؟ چقدر از زمانی که صرف کردم مفید بوده؟ چقدر از چیزایی که یاد گرفتم یادم مونده؟ این میشه این که عملکردتون رو بازبینی بکنین، یا بهش میگن پرفورمنس ریویو. آقا پرفورمنس من چجوری بوده؟ اگه این کار مثلا به دردم نخورد، یه چیز دیگه، مثلا اگه صبح به من جواب نمیداد، خسته بودم، شب بخونم، وسط روز بخونم. ببین اینا مهمه بچه‌ها. فقط نباید یه هدف انتخاب کنی گوش پاشین بری هر چند وقت یه بار نگاه کن به عقب. خب من تو این 3 هفته‌ای که اومدم چی کار کردم، عمل کردم چجوری بود. اوکی، این خیلی مهم هستش. پس فقط انتخاب هدف، انتخاب منبع برو بریم نیستش. انتخاب هدف، انتخاب منبع، و بعد من هر از چند به خودم ریویو میدم چی بود، چی جواب داد، چی جواب نداد. یه کانسپتی هستش که بچه من همیشه تو همه جای زندگیم استفاده میکنم. چه چیزی باید ادامه پیدا بکنه،
چه چیزی باید حذف بشه، چه چیزی باید اضافه بشه. اوکی؟ چیزی که ادامه پیدا کرده چیزیه که جواب داده، پس ادامه پیدا میکنه. چیزی که باید حذف بشه چیزی که جواب نداده، چیزی که باید اضافه بشه چیزی بوده که توی اون پروسه جا افتاده بوده. پس چی رو ادامه میدم، چی رو حذف میکنم، چی رو اضافه میکنم. اوکی؟ این 3 مرحله رو یادتون باشه. توی وقت زمانی که دارین فیدبک میدین چی رو ادامه بدم، چی رو حذف بکنم، چی رو اضافه بکنم. اوکی؟ همینجوری میرین جلوتر تا بهترین چیزی که میتونین برای خودتون پیدا کنین رو پیدا بکنین. وقتی یه کسی میاد پیش من میگه میسا به مشاوره بده، من معمولا بهش میگم ببین من به تو نمیتونم توی یه جلسه مشاوره بدم. من میتونم کوچ تو باشم به شرط اینکه 2 ماه بتونم تو رو زیر نظر داشته باشم. یعنی مثلا من اگه یه روزی بخوام مشاوره بکنم یا مثلا وقت مشاوره بهتون بدم، اینجوری نیستش که یه جلسه 5 دقیقه بیاین صحبت بکنیم بریم. واقعا باید ارزیابیتون بکنم تو 2 ماه، تو 3 ماه. ببینم آقا امروز اینو بهت یاد دادم، برو انجام بده، بعد 2 هفته بیا بگو، مثلا بعد 1 ماه بیا بگو میسا این جواب داد این جواب نداد، یا این کار رو به نظر خودم این کار نکنم بهتره، این کار رو بکنم بهتره. میریم جلو. اوکی؟ پس پروسه اینجوری نیستش که یه جلسه مشاوره بگم تموم شد و رفت. این از این. و در نهایت بچه‌ها توی ویدیویی که راجع به اعتماد به نفس صحبت کردن بهتون گفتم، اینو گفتم، خواهش میکنم از اشتباه کردن نترسین. تا اشتباه نکنید نمیتونیم بفهمیم که یه کاری رو دارین درست انجام میدین یا غلط. اشتباه کردن ضروریه. همه ما اشتباه میکنیم. همه. اگر کسی بیاد بگه من با 20 سال تجربه تدریس زبان و یادگیری زبان انگلیسی هنوز هم وقتی صحبت میکنم هیچ اراده گرامری ندارم، هیچ اراده پرونانسیشن ندارم، دروغ میگه. همین الان من خودم بعضی وقتا که دارم پرزنتیشن میدم به دلیل استرس یا هر چیزی که هست یهو یه چیزی رو اشتباه میگم، برمیگردم درستش میکنم. وقتی اشتباه میگم خودم رو نمیبازم عرق سرد بکنم، نه اشتباه کردم، همه اشتباه میکنن، برگشتم درستش کردم. زبان انگلیسی زبان مادری من نیست، زبان دوم منه و من انقدر باهوش هستم که یک زبان دومی رو یاد گرفتم و به همون میزانم امکان اشتباه هست. چرا؟ چون زبان مادری من نیست. پس از اشتباه کردن نترسین، اشتباه بکنید و سعی کنین اشتباهتون رو تشخیص بدین و درستش بکنین. یک آقای چشم‌بادومی هستن، وین گیانگ یا ژیانگ، نمیدونم چجوری با اسمشون رو چیز بکنم، وین VINHGIANG فامیلیش GIANG. ایشون کلاسای پابلیک سپیکینگ داره و اینکه چجوری اعتماد به نفس صحبت در عموم رو داشته باشیم. من اون روز داشتم نگاه می‌کردم ویدیوشو برای اینکه مثلا یه ذره بتونم اعتماد به نفس صحبت کردن تو جمعای خیلی مثلا آدمای خیلی بالا تو شرکت، مثلا جمع اگزیکیوتیو لول‌ها، آدمای CEO CFO اینا نشستن، وقتی میخوام خودم پرزنت کنم چجوری اعتماد به نفس بیشتر داشته. ویدیوشو می‌دیدم و به این چیز ربط نداره ولی میتونه کمکتون بکنه. گفتش که برای اینکه شما بتونید پابلیک اسپیکینگتون رو مهارتش رو قوی تر بکنین 3 تا کار رو بعد انجام بدیم. اول از همه یه ویدیو از خودت بگی و اون راجع به موضوعی که میخوای صحبت کنی صحبت بکن. ویدیو رو که گرفتی 24 ساعت نگاش نکن. چرا؟ چون شما بلا فاصله اگر ویدیو رو ببینی همش داری خودت رو قضاوت میکنی. آی وای قیافم بده، آی دستام چرا اینجوری، آی چرا اینجوری وایسادم، آی چرا اینجام چاقه، آی چرا نگاش نکن. 24 ساعت بذار کنار، بعد 24 ساعت ویدیو رو پلی کن، صفحه گوشیتو برگردون. بهش میگن auditory review، یعنی فقط داری به صدات گوش میدی. صفحه رو خودتو نگاه نکن، صفحه رو برگردون، گوش کن، ببین چی داری میگی. حالا یه ارزیابی آدیتوری، فقط صداتو ارزیابی کن. صدا میلرزه، اینا دارم میگم، اوکی مهم نیستش. مرحله بعدی ویژوال ریویو هستش که من خودم رو نگاه میکنم. حالا من دستام چجوریه، مثلا اینجوری دارم دستام فشار میدم، یا مثلا همینجوری پوکر فیس وایسادم دارم توضیح میدم، یا با سینه باز وایسادم، با اعتماد به نفس وایسادم، بادی لنگویج مناسب دارم. توی این مرحله دارم خودم و ویژوال ریویو انجام میدم که ببینم که چجوری به نظر میام. و تو مرحله آخر حالا میام تمام اون چیزایی که تو اون ویدیو گفتم و ترانسکریپتش رو در میارم، نوشتهشو، کجا لغت به در نخور استفاده کردم، این لغت رو با چه لغت بهتر میتونم جایگزین کنم، که بهش میگیم فیلر وردز، کجا
اینا رو حذفش میکنم، هیچی نمیگم. به جای اینکه اون بگم پاز میکنم. مثلا one of the things that I love about this company is, or about working in this company is the sense of community, the sense of belonging. به جای اینکه بگم one of the things that I love about this company is the sense of belonging، رو حذفش کردم، پاز کردم بجاش. هر جا خواستم بگم پاز میکنم. اوکی؟ حالا کاری نداره، میگم این در رابطه با پابلیک سپیکینگ بود، ولی میخوام بهتون بگم که اشتباه کردن بخشی از یادگیریه و تا اشتباه نکنین خیلی چیزا رو یاد نمیگیرین. اوکی؟ بعضی وقتا ما باید زمین بخوریم زخمی بشیم تا یه سری چیزا رو یاد بگیریم. اینا همیشه یادتون باشه. و برای اینکه به اون لول برسین که اول اپیزود بهتون گفتم که زمانی که بتونین یه چیزی رو راحت توضیح بدین، یعنی عمیق فهمیدینش، بعد اشتباه بکنین. اب نداره، اشتباه بکن، انقدر اشتباه بگو تا بالاخره درستش رو یاد بگیریم که دیگه اون اشتباه رو نکنی. پس همه این کارهایی که میکنم، صدامو ضبط میکنم، از خودم ویدیو میگیرم. بعضی وقتا مطمئنم کسایی که این کارو کردن میدونن، همین که دکمه ریکورد رو دینگ میزنین اینجوری میشه، فریز میشی. یعنی داری توضیح میدی تا تو ذهن ناخودآگاهت میگی حالا من بیام دکمه ریکورد رو بزنم، مثلا اینجوری میشی. پس این کمک میکنه بچه ها، تمرینه. پس ما تو این قسمت با هم راجع به اکتیو ریکال صحبت کردیم، راجع به اسپیس رپیتیشن صحبت کردیم، اینترلیوینگ صحبت کردیم، کانتکستوال لرنینگ و فاینمن تکنیک، و بعد هم گفتیم که اشتباه کردن is absolutely fine. Okay? Making mistakes is absolutely fine. It's okay to make mistakes. اصلا نترسین. اینم از پادکست امروز. بچه ها، من عاشق مشاوره دادن برای زبان هستم. خیلی این کار رو دوست دارم و دوست دارم توی برنامه طولانی مدتم واقعا این رو داشته باشم که بتونم مشاوره براتون بذارم. اگه خواستین مثلا بتونین یه زمانی رو بوک بکنین باهاتون صحبت بکنم، چرا که هم جز کارهایی هستش که خیلی لذت من و همین که میدونم چیزایی که بهتون میگم و بهتون یاد میدم میتونه خیلی کمکتون بکنه، چون واقعا خیلی بیشتر از نصف دانش آموزا و دانشجویان زبان انگلیسی به علت گیجی و گنگی که تو مسیر یادگیری بهشون دست داده یا براشون غلبه کرده نمیتونن پیشرفت بکنن. و اگه یکی بتونه این گنگی، این گیجی رو براتون حذف بکنه و بهتون یک چراغ راهی باشه برای اون مسیری که دارین میرین، میتونه خیلی کمکتون کنه توی پیشرفت کردن. این از ویدیو امروز. امیدوارم که لذت برده باشین بچه‌ها. مرسی از این که امروز به جای اینکه کار بیهوده بکنید، به جای اینکه چند دقیقه، نیم ساعت، 40 دقیقه من ویدیو چقدر میشه در نهایت، وقتتون رو تو فضای مجازی بذارین و یک محتوای به درد نخور و بیفایده و بی ارزش رو ببینین، وقتتون رو گذاشتین که یه چیزی یاد بگیرین. و مرسی از این که میسا و فرازبان رو برای دیدن اون محتوای با ارزش انتخاب کردیم. برای من خیلی ارزشمنده. بسیار ممنون میشم اگر این ویدیو رو دوست داشتین لایکش بکنین، برام کامنت بذارین، حمایتمون بکنین و این ویدیو رو بفرستین واسه کسایی که توی مسیر یادگیریشون گنگن، گیجن، نمیدونن بعد چیکار کنن و راههای یادگیری رو بلد نیستن. مطمئنم به درشون میخوره. اگر که توی گروه‌های مختلفی عضو هستین، تلگرام، واتساپ، ویدیوها رو شیر کنین، بذارین دوستانتون از ویدیوها استفاده بکنن. این کار باعث میشه که ما تعداد خانواده‌مون هر روز بزرگتر بشه و برنامه‌هایی که براتون داریم بتونه به دست آدمای بیشتری برسه. دوستتون دارم. مرسی که تا آخرین ویدیو همراه من بودین. تا یک ویدیو دیگه، خدا نگهدار.